در سال 1137 در شهر بغداد عراق پسری از خانواده یک کرد زبان به دنیا اومد. مادر و پدرش اسمش یوسف گذاشتن که بعدها معروف شد به صلاح الدین ایوبی، یکی از محبوب ترین فرماندهان سپاهیان مسلمان و بنیانگذار حکومت ایوبیان که موفق میشه طی جنگ‌های صلیبی بیت المقدس و مسجد قبة الصخره رو از صلیبیان پس بگیره. بعد از مهاجرت خانواده صلاح الدین از شهر تکریت به بلبک، پدرش به عنوان حاکم این شهر انتخاب میشه و صلاح الدین هم توی همین شهر بزرگ میشه و دوران نوجوانیش رو سپری میکنه. قرآن رو حفظ میکنه، حدیث و فقه و لغت و تاریخ رو یاد میگیره و فنون مبارزه و سوارکاری رو هم آموزش میبینه و در آغاز جوانی به شهر حلب میره به پیش عموی خودش اسدالدین شیرکو که از جنگجویان نورالدین محمود سلطان حاکم حلب و دمشق بود. صلاح الدین کار خودش رو به عنوان جنگجو در کنار عموی خودش در دربار عمادالدین زنگی شروع میکنه. با شروع شدن درگیری بین نورالدین زنگی و شاور که رهبر خلفای فاطمیان در مصر بود، صلاح الدین و شیرکو به مصر فرستاده میشه در سال 1166 تا حکومت مصر رو بگیرن، ولی جنگ به صلح بین طرفین ختم میشه و خلیفه حکومت فاطمی عموی صلاح الدین رو وزیر میکنه و بعد از مرگ شاور و شیرکو و آخرین خلیفه مصر این حکومت به صلاح الدین میرسه در سال 1173. طی چندین سال درگیری بین صلیبیان و مسلمان‌ها، توازن قوا به نفع مسلمان‌ها تغییر کرده بود. صلاح الدین تونسته بود کل مصر و شام رو یکپارچه کنه و در مقابل بین سران صلیبی مخالفت‌هایی دیده می‌شد. و از طرفی هم برد سپاه اسلام در نبرد کلیسون خشم صلیبیان رو دو چندان کرده بود و در حال جمع جور کردن قوا بودن برای انتقام گرفتن، ولی کاملا بیخبر از این که قراره چه اتفاقی بیفته براشون توی منطقه حطین. صلاح الدین به همه شهرها و حاکمان نامه میفرسته و اونا رو به جهاد فرا میخونه. با جمع شدن و کامل شدن سپاهش اولین حمله خودشو به تبریه انجام میده که محل زندگی اسکیفا همسر ریموند سوم بوده و موفق میشه که شهر تبریه رو محاصره کنه. وقتی سران صلیبیون با خبر میشن از محاصره شدن تبریه توسط سپاه سلطان ایوبی، برای مشاورت جمع میشن که یه نقشه بریزن. رینالد شاتیون یه نقشه تهاجمی پیشنهاد میده. ریموند سوم هم برعکس شاتیون یه نقشه تدافعی رو پیشنهاد میده و میگه که به خاطر قدرت زیاد سپاه صلاح الدین بهتره که صبر کنیم تا اونا برن و بعدش تبریه رو پس بگیریم. گی پادشاه اورشلیم هم اول هم نظر میشه با ریموند، ولی با اعتراض رینالد و جرارد رادیفورد استاد بزرگ شوالیه‌های معبد مواجه میشه و این روش اونا یه روش بزدلانه خطاب میکنن و در نهایت گی رو متقاعد میکنن که مستقیم به سپاه صلاح الدین حمله کنن. ارتش صلیبیان که جمع شد به رهبری گی به سمت تبریه به راه افتادن و در صفوری اردو زدن. جایی که ارتش صلیبیان انتخاب کرده بود جای بسیار خوش آب و هوا بود و از طرفی هم آب فراوان داشت. در تبریه هم سپاه صلاح الدین در نزدیکی دریاچه تبریه اردو زده بودند و منتظر سپاه دشمن بودند و نقشه صلاح الدین هم همین بود، از محاصره تبریه که سپاه صلیبیان رو از جایی که بودن بکشن به سمت خودشون و از نظر موقعیت مکانی و آب و هوایی برتری پیدا کنن بهشون. همسر ریموند پیکی میفرسته برای شوهرش و مثل این که نقشه صلاح الدین رو فهمیده بود و این نقشه رو توضیح میده به ریموند سوم.
شاهگیر دوباره یه جلسه تشکیل میده ولی باز هم به نتیجه میرسن که مسیرشون رو ادامه بدن و بزدلی رو بذارن کنار. بهترین رو به سمت تبریه که در جهت شمال شرقی و از میان بلندی‌های الجلیل میگذشت و انتخاب میکنن. جاسوسای صلاح الدین هم این موضوع رو بهش میرسونن و اونم ارتش خودش رو در حطه مستقر میکنه که مسیری بوده برای رسیدن به دریاچه تبریه. توی این مسیر سپاه صلیبی به خاطر گرمای شدید و نداشتن آب کافی بسیار تشنه میشن و خسته. با نزدیک شدنشون به حسین، سپاه صلاح الدین حمله میکنن به صلیبیان که اصلا انتظار این حمله رو نداشتن و اونا رو به سمت تپه‌ای که در حسین قرار داشت هدایت میکنن که به شاخ حسین معروف بود. شب میشه و نیروهای صلیبی اونجا اردو میزنن و دنبال آب میگردن ولی خب موفق نمیشن چیزی پیدا کنن. ارتش صلاح الدین هم که کاملا محاصره کرده بودن صلیبیان رو، با آتش زدن بوده‌هایی که در شاخ حسین بود شرایط رو سخت‌تر میکنن برای سپاهیان صلیبی و در نهایت با حمله بهشون چیره میشن و اینطور میشه که سپاهگی توی این نبرد شکست میخوره از صلاح الدین.